می شود با اقتصاد مقاومتی به جنگ بیکاری رفت، می شود به جنگ رکود رفت، می شود گرانی رو مهار کرد، می شود در مقابل تهدیدهای دشمنان ایستادگی کرد، می شود فرصتهای بسیاری رو برای کشور ایجاد کرد و از فرصتها استفاده کرد. شرطش این است که برای اقتصاد مقاومتی کار و تلاش انجام بدید. وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها معرفی و انگیزه تأسیس شرکت نفت میلاد پارس. با توجه به رکود بی‌سابقه چند سال اخیر در بازار آهن و فولاد کشور، جهت حفظ منافع سهامداران با مشورت و استفاده از تجارب اساتید دانشگاهی و متخصصان، شرکت اقدام به سرمایه‌گذاری در صنعت نفت و پتروشیمی نمود. بر طبق سیاست‌های کلی نظام و با توجه به نیازهای بازار، به صورت منسجم و آگاهانه با فرآیندی سازگار با محیط زیست نسبت به تبدیل و تولید محصولات نهایی نفتی اقدام کردیم. با ارزیابی کلیه گزینه‌ها پس از رایزنی با مسئولان سازمان‌ها و ارگان‌های مربوطه، فعالیتمان را به صورت موقت در مجموعه‌ای به مساحت حدود 5000 متر مربع واقع در شهرک صنعتی مبارکه اصفهان آغاز کردیم. شهرک صنعتی مبارکه مختص صنایع شیمیایی غیر آلاینده بوده و با موقعیتی استثنایی در مسیر شاهراه شمال به جنوب در 5 کیلومتری شهر مبارکه محل استقرار صنایع بزرگی همچون فولاد مبارکه و صنایع شیمیایی و نظامی قرار دارد. در نیمه اول آبان ماه 1394 با حداقل نفرات کار آغاز و شرکت به صورت رسمی ثبت شد. با همت همکارانمان ظرف مدت 4 ماه پالایشگاه با دریافت مجوزات لازمه و انجام فرآیندهای اولیه تولید و کشف بازار، راه اندازی و به بهره برداری اولیه رسید. روغن فرآیند لاستیک سبز. سالهاست استرکت که بخشی از محصولات جانبی فرآیند تولید روغن پایه پالایشگاه‌های نفتی است، در صنایع لاستیک و تایرسازی تحت نام روغن فرآیند لاستیک RPO کاربرد دارد. هنگام تولید آمیزه لاستیک کامپوند جهت تکمیل فرآیند، به طور متوسط 8 الی 10% وزنی از این روغن به سایر مواد افزوده می شود. از آنجایی که ترکیبات مورد استفاده در صنعت تایر منشأ نفتی دارد،
ترکیبات آروماتیکی مضر تحت نام PCA و یا PAH در آنها موجود بوده که متناسب با منشأ و شرایط تولید میزان متوسط جهانی آن در روغن فرایند لاستیک بین 15 الی 23% و در ایران 30 الی 40% می باشد. مطابق تحقیقات انجام گرفته از 370,000 تن تایر لاستیک مصرفی سالانه به میزان 17 الی 85 تن از این ترکیبات مضر به دلیل ساییده شدن از طریق گرد و غبار در محیط پراکنده شده و باعث بروز انواع سرطان‌های پوست و جهش‌های ژنتیکی در سلول‌های بدن انسان می‌شود. از طرف دیگر افزایش گازهای گلخانه‌ای به دلیل افزایش مصرف سوخت و نیز افزایش قیمت حاملهای انرژی موجب گردید تا راهکارهای کاهش مصرف سوخت از طرف مراکز تحقیقاتی و پژوهشی در کشورهای صنعتی دنیا مورد بررسی قرار گیرد. این بررسی ها منجر به ایجاد کلاس جدیدی از روغن‌های مصرفی در صنایع لاستیک و تایرسازی تحت نام اکو فرندلی اویل یا گرین RPO شد. بدین ترتیب که از طریق فرآیندهای شیمیایی این ترکیبات مضر سرطانزا حذف و میزان آن به زیر 3% کاهش می‌یابد. از سال 2010 میلادی در کشورهای پیشرفته صنعتی بر اساس استانداردها رعایت مشخصات فنی در روغن فرایند مصرفی در تایر تولید شده اجباری می باشد. طبق بررسی‌های انجام شده توسط محققان این تایر مصرفی در خودرو قادر خواهد بود تا بخش قابل توجهی از مصرف سوخت خودرو را کاهش دهد. اما متاسفانه در ایران هنوز آگاهی و دانش فنی لازم در خصوص این محصول وجود ندارد. شرکت نفت میلاد پارس تنها شرکت تخصصی تولید اقتصادی محصول روغن فرایند لاستیک سبز در ایران و خاورمیانه به صورت فرایند TDAE می باشد. نمونه های این محصول به 30 شرکت آسیایی ارسال و پس از بررسی و تاییدیه های اولیه آنها نمایندگی در خارج کشور با درخواست اولیه و فوری 1000 تن در ماه انتخاب و نهایتاً با توجه به ظرفیت تولید سالانه 96,000 تن منجر به انعقاد قرارداد ماهیانه 8,000 تن گردید. لازم به ذکر است درخواست این شرکت با توجه به اقبال بازار به این محصول 18,000 تن در ماه می باشد. با توجه به بازار کسب شده تصمیم بر ظرفیت سازی مناسب از طریق ساخت مخازن تأمین خوراک و توسعه تجهیزات واحد بر اساس پیشبینی نیاز مشتریان انجام پذیرفت. در این مدت با پیشبینی انجام شده در سطح مدیریت ارشد و واحد فروش و بازرگانی تنها از محل خرید خوراک واحد در زمان مناسب 3 میلیارد ریال منفعت از محل کاهش قیمت تمام شده نصیب شرکت گردید. همزمان موفق شدیم تاییدیه های بسیار ارزشمند و راهگشا مبنی بر دوستدار محیط زیست بودن محصولات و فرایندها از مدیران ارشد استان و کشور اخذ کنیم. این تاییدیه ها راه را برای کسب سایر مجوزات و امتیازات ارزشمند از سازمان ملی استاندارد، گمرک جمهوری اسلامی ایران و ستاد مبارزه با قاچاق سوخت و کالا و ارز جهت صادرات در فرایندی سخت و فشرده در کوتاه‌ترین زمان ممکن هموار نمود. جهت کاهش چشمگیر زمان و هزینه‌های سنگین فرایند صادرات با رایزنی‌های فشرده و طی بازدیدها و ارزیابی دقیق بسیاری از پیمانکاران و مخازن بنادر معتبر کشور در بندر امام، بندر عباس و بندر بوشهر، نهایتاً پیمانکار مناسب در بندر بوشهر انتخاب گردید. طیفی در حدود 12 نوع روغن فرایند لاستیک فرموله و آماده عرضه به بازار گردید. توانستیم بازار خوبی برای روغن‌های نرمال رابر سبک و سنگین ایجاد کرده و در اشل‌های گوناگون به صورت فله و بشکه به بازار عرضه کنیم.
جهت کسب سهم بازار داخلی مناسب با توجه به رایزنی‌های انجام شده به منظور ایجاد رغبت و توجیه اقتصادی برای شرکت‌های تایرسازی داخلی با همکاری پژوهشگاه صنعتی لاستیک برای اولین بار نوع خاصی از محصول گرین رابر به نام سمی گرین فرموله شد و نمونه‌های آن به مشتریان ارائه و تاییدیه و سفارشات اولیه آن اخذ گردیده است. با توجه به ارزش افزوده و سودآوری مناسب این محصولات، چشمانداز بسیار خوبی برای شرکت در این زمینه نیز به وجود آمده است. در کشور 19 شرکت بزرگ تایرسازی وجود دارند که محصولات شرکت نفت میلاد پارس را تایید کردند و در وندولیست این شرکت‌ها قرار گرفته‌ایم. چندین شرکت محصولاتمان را خریداری کرده و در مورد سایرین در حال رایزنی‌های اولیه برای ارسال مواد هستیم. در کنار این شرکت‌های بزرگ تایرسازی، در حدود 2500 شرکت بزرگ و کوچک لاستیکسازی نیز وجود دارند. جهت در اختیار گرفتن بازار مواد اولیه شرکت‌های کوچک با توجه به سودآوری مناسب و مابع و تفاوت قیمت روغن تخصصی مورد نیاز ایشان، رایزنی‌ها و ارتباطات مختلف برای عقد قرارداد انجام گردیده است. همگام با این موضوعات اقدام به استقرار سیستم‌های نظام مدیریتی ایزو شامل ایزو 14000، ایزو 9000، ایزو 18000 و نیز استاندارد سختگیرانه ایزو TS 16949 مختص صنایع خودروسازی شده است. در راستای سیاست‌های کلان کشور در زمینه صادرات محصولات نهایی با ارزش افزوده بالاتر جهت راهیابی به بازارهای اروپایی با پیگیری‌های بسیار دشوار انجام شده، شرکت نفت میلاد پارس به عنوان اولین شرکت تولید کننده فینیش پروداکت نفتی ایران در حال پیاده سازی و کسب استاندارد ریچ، استاندارد اختصاصی صنایع نفتی و شیمیایی می باشد. در این زمینه تاییدیه‌های اولیه دریافت گردیده است. روغن کربن بلک فیدستک CBFS. پس از نیم دهه پژوهش و تحقیقات همکارانمان در دانشگاه و صنعت نفت موفق شدیم برای نخستین بار با تکیه بر دانش فنی انحصاری فراوری لجن اسیدی به تولید محصول پرمصرف CBFS نایل آییم. CBFS در حقیقت محصول دوستدار محیط زیست است که با تولید آن پسماندهای خطرناک به چرخه صنعت باز می‌گردند. روغن CBFS مورد مصرف صنایعی همچون لاستیک سازی بعد از تبدیل به دوده کربن بلک در صنایع دوده سازی است. لجن‌های اسیدی حاصل از فرآیندهای مختلف شیمیایی در واحدهای تولید پارافین، وازلین، صنایع تصفیه دوم روغن و صنایع شیمیایی مختلف بوده و روزانه در حدود 300 تن در کشور و در استان اصفهان به عنوان صنعتی ترین استان کشور نزدیک به 50 تن پسماند تولید می شود که به خاطر ترکیبات اسیدی در بافت خاک حداقل معادل وزن خود خاک را تبدیل به پسماند می کنند و به مرور وارد سفره‌های آب زیرزمینی می شوند. 1 لیتر این ترکیبات یک مخزن چندین هزار تنی آب سالم را آلوده و بی مصرف می کند. با توجه به اینکه برای تولید 1 سانتی متر مکعب خاک 1 قرن زمان نیاز است، عمق فاجعه زیست محیطی هویداست. با بهره‌گیری از حمایت‌های سازمان محیط زیست، شرکت‌های تولید کننده این مواد شناسایی شده و به صورت رایگان و نامحدود اقدام به دریافت خوراک واحد و حذف آن از آلاینده‌های محیط زیست کردیم. ظرفیت تولید فعلی شرکت با استفاده از 2 راکتور ایجاد شده روزانه 100 تن محصول CBFS است. CBFS سبک و CBFS سنگین محصولات این فرآیند می باشند. با تحقیقات انجام شده و بر مبنای درخواست مشتریان توانستیم در جهت بهبود کیفیت اش یا میزان خاکستر محصولات از حدود 12 تا 15% به زیر 0.5% برسیم.
با توجه به موفقیت در تولید PCA سنگین حاصل از تولید روغن رابر سبز و بهینه‌سازی خطوط انتقال، خوشبختانه تنها چالش اصلی تولید این واحد در تأمین خوراک لجن اسیدی یا اسلج می باشد که در حال یافتن و رایزنی برای تأمین از منابع جدید هستیم. ارزش افزوده این فرایند با توجه به رایگان بودن مواد اولیه اسلج بسیار مناسب می باشد. فراوانی مواد اولیه و حل معضل آلایندگی این مواد نگرانی دسترسی به آن را بسیار کاهش داده است. در طراحی واحدهای تولیدی این شرکت، حداکثر بهره‌وری از منابع انرژی و مواد در بالاترین استانداردهای جهانی جهت حفظ محیط زیست و کاهش هزینه‌ها لحاظ گردیده است. مزیت رقابتی این محصول میزان BMCI بالای آن می باشد. با توجه به عدم دسترسی به دانش فنی تولید، رقیب داخلی در مورد محصولات شرکت وجود ندارد. همچنین در حال انعقاد قرارداد تأمین روغن سنگین CBFS به حجم سالانه 24,000 تن با صنایع فولاد و مجموعه کشتیرانی به عنوان عمده‌ترین مصرف کنندگان آن با حجم بازار سالیانه نزدیک به 300,000 تن هستیم. محصول جانبی این فرایند تولید هیدروکربن‌های سبک، گاز و اسید سولفوریک با غلظت 65% می باشد. در آینده نزدیک و پس از حل مشکلات پیش رو، تلاش بر توسعه به منظور تأمین نیاز بازار خارج از کشور نیز مد نظر می باشد. در کنار تولید و عرضه محصولات سبک و سنگین CBFS، فرایند بلندینگ جهت تولید انواع روغن‌های نورمال رابر نیز پیش بینی شده است. با توجه به نوظهور بودن و بازارسازی محصولات در ابتدا، سود در اولویت نبوده است. در کنار فعالیت سنگین در زمینه اخذ مجوزات و تاییدیه‌های ذکر شده، از مهر ماه 1394 تا پایان اردیبهشت 1395 حاصل بالغ بر 450 مکاتبه و رایزنی با شرکت‌های تولیدی، ارسال و فروش بیش از 2500 تن انواع محصولات از توفیقات در این زمینه می باشد. بسیار امیدواریم با توجه به بازاریابی و بازارسازی انجام شده و حل مشکلات و شروع صادرات در طی سال 1395 اثرات قراردادهای منعقده در صورتهای مالی شرکت به طور مؤثری نمود یابد. مهمترین اولویت شرکت رسیدن به ظرفیت تقاضای بازار جهت تأمین نیاز مشتریان خارجی در توناژ بالا می باشد. با درج اطلاعات شرکت و تبلیغات مناسب در مجلات تخصصی تایر و لاستیک ایران به عنوان یک شرکت تخصصی در زمینه روغن‌های لاستیک مطرح هستیم. حضور در 3 نمایشگاه تخصصی از دیگر اقدامات انجام شده در بخش بازاریابی بوده است. حضور در نمایشگاه غیر و آسفالت و صنایع وابسته، با توجه به اینکه بخشی از محصولات ما به عنوان روغن براق کننده در صنایع ایزوگام و ایزولاسیون قابل استفاده می باشد. با مشارکت در نمایشگاه محیط زیست به عنوان شرکت برتر فعال در زمینه محصولات و فرایندهای محیط زیستی معرفی شدیم. در 21مین نمایشگاه صنعت نفت، گاز، پتروشیمی و صنایع وابسته با توجه به حضور پررنگ و فعالیت‌های انجام شده، مفتخر به دریافت تندیس و لوح تقدیر ویژه نمایشگاه به عنوان اولین شرکت نفتی خصوصی دوستدار محیط زیست گردیدیم. منابع انسانی. اولویت اصلی در این شرکت عملیات توسعه و عمرانی بخش تولید بوده و به این جهت با وجود تنگناهای موجود با اصلاح موقت از ساختمان اداری قبل استفاده کردیم. ساختمانی نیز برای انبار تجهیزات و قطعات احداث گردیده است. انبارش بشکه‌ای در ضلع جنوبی کارخانه صورت می‌گیرد.
از نکات حائز اهمیت بهره‌گیری از نیروهای با توان بالا و متخصص در اجرای عملیات عمرانی و بهره‌گیری همزمان از ایشان در فرایند تولید محصول جهت کاهش هزینه‌ها میباشد. در جدیدترین اقدام ضروری به منظور کنترل دقیق و مناسب میزان ورود و خروج مواد، باسکولی به ظرفیت 60 تن توسط پرسنل داخلی شرکت اجرا و نصب گردید. رکورد از طراحی تا اجرای تأسیسات CBFS تنها 45 روز و همزمان رکورد مراحل طراحی تا اجرای مخازن ششگانه ذخیره‌سازی تنها 28 روز در بدترین شرایط جوی در دمای منهای 15 درجه زیر صفر زمستان نیز به صورت 24 ساعته و 3 شیفت بوده که افتخار و برگ زرین دیگری در تاریخچه راه اندازی این شرکت می باشد. نحوه ساخت راکتور کاتالیز و جداسازی و پالایش این ضایعات خورنده و اسیدی مضر شرایط و چالش‌های خاصی در زمینه حمل، نگهداری و پروسس داشت که با بهره‌گیری از تجهیزات ویژه طراحی شده به صورت انحصاری توسط همکارانمان در واحدها طراحی شده بود. با یاری خداوند و رعایت بالاترین استانداردهای کنترلی و ساخت در مدت اجرای پروژه توسعه بدون هیچ گونه حادثه و خسارت جانی و مالی سپری گردید که این خود افتخاری کم نظیر در این صنعت به شمار می آید. شاخص ظرفیت ایجاد شده به ازای سرمایه صرف شده در شرکت‌های مشابه به ازای هر 1000 تن 2 میلیارد تومان است و در شرکت نفت میلاد پارس به ازای هر 12,000 تن 1 میلیارد تومان معادل 24 برابر بهره‌وری بیشتر سرمایه نسبت به دیگر شرکت‌های این صنعت می باشد. ما برای نوشیدن شورابه های کبیر چه خطرها کرده ایم، چه خطرها کرده ایم. که ایران خانه خوبان شود، رنج دوران برده ایم، رنج دوران برده ایم. ما برای آنکه ایران گوهری تابان شود، خون دلها خورده ایم، خون دلها خورده ایم. لا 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 لا.